نه باشه بشه جبنم ولی پاشو میکنه نه داخل اون بناست خود شروع کنم کاری یا کالت چیا مایه زدرا چه یری نه خوب مثلا میخوام دیگه باس هدی گوشه گم کردی نزدی بیا دست من کیت بابایی گوشی بابا نمیشه اوه کیت بابی آتان کیت بخورید بیا شامید نگران نباشید نردشی مارم بابا هستی مقاله بچه دونی بودش تو ها چرا آرتان در آینده فیلم بردار حرفه‌ایه همین مرا بیو آرتان بیا بابا غذای سیار امروز بابا یه وعده یه غذا بدم به سجاد زکی سزار خیرسی ببری بیتا این بمشون او بمت او دیمت بابایی بابی بیتا آمد یو بیا سیدین و نایی داخل یخچال یخ زینه زکی بوری سزار بیا عشقای من خیلی اینو عشقای منه اینو خیلی دوست دارم این قدری سیاره دوست دارم زکی بیا این زمون بحثی هم خیلی گناه دارم گوشی نبودنم بابا گوشی نبودنم این بابا خیلی متیده زدرا چه دید زکی یا زکی بابا بابا بشه بده شدای دارش چی بودش امو بابا من باید بردی تو چند بوده خیلی تمام بره خلاص صاف این بره اینو نه داخل یخچال یخ مستوقعتش زکی بیا هنا بچه دیرو زکی اینو سیتون بخواد تاخت زابیا ترسی رینه ترسی بیا بابری کنی بابری ده تاتش بشه سیزن بیا ببوشتش ترسی بیا ترسی پیلای قشنگی داره خیلی باحاله چند تاشون این طرف خوابیدن خیلی باحالن بخوابین بابا بابی ایدم نه خونه دستم
مکان صاف شدیه اتاقی درست کنیم ما هم چه چمرمو درد کنیم اینو چه کنیم چی؟ پرتقال تا بخوری؟ خب برای پیشو چچمی او مصرف مکنیم آب نیم پرتقال داری؟ بری مامانی؟ چی دابی؟ ستونه؟ دعوا نکی برا تا خدیجه تامین راست کن آرتان برو خدیجه یه شنل ما بیتیه ها؟ یه شنل ما بیتیه بابا آرتان بیار همی بالا بالاش خوبه؟ بالا اینه نخوبه ایده یزیده نخوب حتی بیا اتوبوس بزنیم اوسی به وناشه اینه اینه دفتر باید نظام کنیم آتم بیا کن اصلا شهر میده یعنی بازار بیشتر پس کشیدم شرسی Всем дрожь-то время. اینو سیما داره پوشید باید زم کنی ساعتا باید بتین داری بدوش نی؟ نه که باید یه تنیشتنه خراب نبود باید اصلا کنه آیه دخل اونی بناستی یه دروشته شما باید خیز نچین پوش نازداشتم بازه کنی؟ ماما نه دختر چستیف نکنی خب؟ بختلا پوشن نه وقت شده خواهی ماما از خیلی شما مریضی بود خیلی آپشن نیست؟ ما آپشن ما مریضی بود اینه بردارم؟ خود خنجم خود میکنم چی ها؟ آفرش اترانی تا وقت یو بابا اگه تو بعد صاف کنم نفتی تیلیان
چونه های بناداره ماما بابا دادی آیدی دست ما تابه تابره سیما نیخوا شه نیخوا بدو چی خوا Sen biliyorsun Simon dedi. Kaç mümkün kata versen Simon. خبر بیا تا بعدی سنی. آیا ماشی به زورانچ بیاره بچه دادی دادی این ساب کارم کار یا خب پیل بریز حساب حالا نرفتی ماما خب زنگ ماما دمون توش زنگ جایسی هم کاری بریز حساب حالا نرفتی دموقا لازم سون و مغرسی هی آن رو نستوای که نیست آن پنسای لازم سون و هوا سرده خواهد زای داشته بود نداسی بودر راست شدی نسی خوب مزار راستی کن هی آن رو صبح کنی تا بیا زنگ دمه ساب کارم منم پیل نیزن حسابم خسن زنگ داد سواب گوشی نیده تا از والده تماسش بجرم لا بزرش نگیسی قرار بی دوش پیل بریز حسابم شده مین صاف چردم گونده دوش پیل بریز حسابم بغل برم بلوچ سی بیان حالی کنم زنگ جه خب بگو زمستون رو بره من ری بیاونه یا الو سلام سلام علیکم. خسته نباشی آی حسینی قربان شما تشکر آقای سیفور. خوبی خوشی ممنون یادی ما کردی ما در خدمتیم قربونت آی حسینی دیروز قرار بود برام پول بزنی بهت گفته بودم میخوام کلبه درست کنم والا چت کنم خدمتت به خدا اوضاع پولی باید خوب نیست یه چند روزی باید صبر کنی جان خودت خیلی لنجام یعنی خیلی بدهکارم یه کاری بکن امشب یه کاری کن برام پول بزنی به خدا ما پول نداریم اوضاع پولی ما خوب نیست هم طلبکار بود که کمون نداره من سعی میکنم تا یه 7-8 روز اگه شد یه جایی جور کنم برات ریزم به حسابت خدا فرشو دیره من میخوام یه کلبه درست کنم تا بارون نیومده پولم اصلا ایست ندارم والا چیو منم یه طلبکارم بهم نداده نه هم هر زنگ میزنم میگه باید چند روز صبر کنی شرمنده الان به شما هم را داره چند روز باید صبر کنی منم اگه بیاد تو دستم برات میدم الان لنج بودم با خدا والا تو خودت اوضاع کشورشو میدونی اوضاع تحریم ها از یه طرف فشار اقتصادی یه طرف در ضمنم اگه خاصی برگردی ما کار تعطیل کردیم ما یعنی یه کار تعطیل شد آره کارمون هم تعطیل کردیم یه سه دستگاه خراب شدن اوضاع پولی ما هم خوب نیست دستگاه رو درست کنیم ما یعنی من این چند روزیه نیام سر کار نه فعلا کارگرها رو تعطیل کردیم مثلا فعلا کارخونه رو خوابیده یا با مشکل برخورد یه سه وسیله بخواد اوضاع پولی ما هم خوب نیست حالا جان خودت اینا کی میزنی حسابم میخوام بلوچ بخرم پولم اصلا ایز ندارم یعنی من دیگه به امید شما اومدم اینجا گفتن شما پول میزنی من کار انجام بدم والا من دروغ بهت بگم الان ندارم باید یه 7-8 روزی طول میکشه یعنی شاید هم بیشتر یه کاری بکن حالا باید از بزرگی خودت بخی حالا اگه بتونی جایی نامگذار کنی کسی بهت میده حالا من کسی ها ندارم فقط امیدم شما بودی گفتم یا میذاری کلبه درست کنم از شما پول بگیرم شما کم اینو میگی نمیدونم چیکار کنم طلبکار بودی آرتانه مک ماما داریم هم خود 10 روز 20 روز یا ماه بود مدادن حالا هر کی زودتر دارن سست اگر ندادن هم بالاخره باید در 15 روز سست کنی خب باشه دست در نکنه ما در خدمتی باشیم قربونت موفق باش خدا حالا به فکر یه شغلی باش یه جایی یه کاری کاسبی باشه چشم چی میکنه یه چی کار شرکت
ممنون دست در نکنه خدا حافظ قربونه بزرگ. بابا یه همسی کاره دیگه نه شرچه دیگه دست یه در رو سر یه مایکی در نمرسی متی کنی زنگ بزن دیگه نه رو پخزن ازیم میگه با نه یه در رو سر برم کتاب پیل بروز بس در رو که بیاست بیا خوشی که تا یه مایده همی یه مایده خم بارون ندن ادان دا پیزنشون رو بارون نشروز حدثه کنم برم باش دعوا کنم مقصر بنام هیچ بازم برا بجه ولی پا شروع کهش تامنه چیو بود خیلی الان میپینه بچینم بلوچی خواه بین ایتینی بلوچ عره و مده سیکه و خطا قول دیبی چگی خون زم زور ایکنه ایگوی آن روز صبح آن روز صبح اون کار چردم الان زنزیم پیاگم پیل بروی حسابان تا برم بلوچ بیارم میگم مو پیل نانه تا 10 روده وقتی که رئیس دارید ما شرکت کاری کنی سی اوضاع شرکت این شرکت دیگه ایمنی اصلا اوضاع خوبیه و یه لحظه به مشکل خردن یه اون مثلا بالاخره کار به مشکلی خره مسترانی و به پاش رو که ای کار کنم و هیچ بگوید آن روز صبح کنی مده سب طاقتی نامید به پاش رو کنم هی باشی شاب سمو خانم دردی کنی ها قرب بجاز میخواست دیره نه اصلا قرب بجی قرب بجی کنم خدیجه خانم دردی دیگه قرب کنه بجی دیست شمر دارم میخوای زبون سید دیست شمر دارم خدیجه پاسا زندون نیستم پیا پیلنی را الان دیست شمر دار سوان دیست سر داره زمستون هم یا برسته وی بجی اون چندی بلوچی خواه یه تا ایرو یه بیل شروع کنار کاسترون نیو باید خدیجه نیا با پتینیمه به او خدا اگر شروع چردی خد چردی انه چردی هم خود دوشه بدنان چه تا ای هون سال که لبه چند میگه شروع کنار کاسترون که بلوچی خواه مسوکه شروع کنار کاسترون بزن برای بلوچی ای خیلی قرص کنی ای خیلی دوشتا بایی بری خیلی جلوی کنی سونه شروع کنار دوهلی بینی بیا وزیر اصام و خورد مکهی بیشتر خود دلوچ میدن و شدت دردی کنه اصاب خمنده تا نارال مکه خدیجه ستا خونه نارال مکنی پیا پیله بیا وزیر شروع کنار بی سام و بسی دو خب بلوچی خواه بسی نبر از آن قرص که بیا بلوچی خواست نه بیازم نه بلوچی خواه رای متا بس های سوای تا بدره حدثه کنم خدیجه خواه شروع که کار کن سکنی حالا مینه بچینو دوباره او بارونی زنی یار داخل تا برای اول بار بلیچ بیارم شن بیارم سیمان بیارم نه بسی شروع کنار کارت به تا پیا پیله برسان بیا کنار کارت عشق من این عشق بازی دختی خیلی برای شروع که کار با خدا تو اشتباه کنی من اشتباه کنم حالا اصلا آقا حق با تو صبر کن خب اینه بچینام خب بلوچی خواه دوباره از دو پری بود من تی در رو 20 روز نمریه من یکو اون رو اما هم دوش همیر زنگ نزیم و پیا با صبحی روز من حسابه الان زنگ شدم آقا نه با مشکل خردیم در رو دیرون اصلا خب پری جرمنه گرید درستی من اینه صاف چردم سیچه اینه صاف چون اینه باسه صاف چه تو صاف کن کنی تو این کل کنی تو فقط یا قنه بجردی یا بزیو با بزیو با هم تا اساس زندونت یا موسیقی کار شدن ته یه نورد برای کار تنظیم بسیار او خلاص دست نیم خلاص خویا چه میبینی زنان دلار خلاص یعنی واقعا دردت کن تا آخر اون تمیریدم بوسنی خواهم دادم تو سی تو رو بی خدیجه میگم این الان بچینم دوباره خاکی آمونش پرشی کنی خاک هم به آمون استرانیو یک قد خیلی چه دیگه مدل بود بعد به امون سال تمو بعد دیله بردم دست با خود زن پانه میجن الان پاشم میشکن تا صبح هم شد
بابا گو برو شروع کن اول کار او رو شروع کنه از او رو شروع کن نای کارت انجام بده 20 تا درست ای خدیجه ای خندمت میخوام خیلی مثلا خندی خیلی بگو چه میگم یه نچو بچینم خرابه بگو او بلوچ بیارم یه باد بتینی برای بلوچ هم بیارو سوا ایوریو ال اوردی اوی تاستم نوردی امنی هونه دبر باد دا کوبرا و مده هر زایش بلی دباد شروع کن تا بریم بشینیم زنجی بزنم من یک کاری و جون یا برن سکا این کار در خطی خری یعنی یک کار بیشتر یا مای کار چه شروع کن کاری یک کار چه یا مای رد شروع کن برای کار تو ندیار تا پیاز بردن سیب اون بعد بری هم بست برام برد بعد میگم مت دوری مترانی هر چی مت نی نه رسمون هم نی نه. خب دستو بچینیم بچینش خوندورون اندازه سنگی بی تا یه چیزید بگم تا من صبح برم و شهر یه متری بیارم یه رسمونی بیارم خب چه داغه اینه با تق رسمون بچینی الان بچیمش خرابی داره اوسه تو الان زیب خالی خبره شرط بیاری برم نه چنینی بینم که مچ کنیم مثلا بلوچ بیارم تا دینداتای دروچ پیا پیله بخواب ریزه بیارم تا یه چی بلوچی زنن با بلوچ بینم تا درو ده پیلیدم تو اون رو بلوچی چه رای 20000 تومن بیره هیچ کنی یا قرضی بشه چی بگی خب درو. مثلا او چی تو آرام بود الان با دست مکری اعتبار دارم هیچ نسیایده حداقل 10 تومن 15 تومن پیل نقد دیده در 15 شدهش قرضی تا الان 1000 تومن نروسی خبره بلوچ قرضی بیارید بچ که مردم خنم بیان یک کارخونه بلوچونه مفتی به نته برای تابع چیدیشونه شروع کنن کار باز کار شروع کنن کار ده خدیجه ایتایی بچینی میش بخواب برای سنگ زم کنی بیاری بچینش ها با خود زن کنی نمو سنگ خیلی باید به هر دون ای خیلی سنگ و خیلی بلوچ باید زن کنی بیاری خیلی بد اخلاق و بی خدیجه سرکی یای چینی جانچه از زیر ایره زمی که زیر اونی بود بچه‌ل من ادای میرن تا آخر عمر نیدم چی اون یه لحظه نبینیش بعد گرون شدیم میرن دردی کنه قوتی مکنم زن خیاله ای سیلم مکو سای کارت بکو واسه سیلم میکنه سلطان بری کارت بکو خلاص دردی که دردی کنی یعنی کنه بری افا و نه کاره بری افا اصلا خود مکن زما بود خلاص دردی تو خدیجه بگو خدیجه چه شه آقا سعید خوشی بیشه مثل بدبختی چشیم تو تله خوی باز تایبی چشم میگو رسپونی خوا متری خوا باز تو یه بچینیم نفسی تا اون خانه رسمونی زور میارم همه دید بایلای همسالی زور میارم بای پایین بچی تو خیلی تا یه چی لندی اوسا رسمون خیستا بند هدقل با یه مد بچی تا رسمون بند هدقل زای بلوچه تا دارم برا بابا شروع کنه کار سه چی لازرین که با او خواه حتی خط هم بکشی با قشن درستش کنی این خنده و اینه زده خط کنی بیم مکرد خود بازن خود بازن خود بازن خیلی آه خیلی این زمان چیشینم تا پسی نبود تا واسه ایتار کوسه گوشه که ندرم آی تو فهم چی لنزره نیه اول بار باید ریری خواهش ایتنی چیلند یاد کن یاد یا اموره خیلی مگه چه اصلا خورد کنی خیلی دردی کنی یعنی چه خیلی دردی کنی من زایمون چیه که خیلی دردی کنی وای زایمون بچون بهتر برو شو بالا باش برو شروع بالا یه خیلی باش پایی نه خیلی زمان چو برویسینیم زمان برویسینی رو بالا ایره از اون بپایی برو شو بالا ترش نیام ما به تیگان سیکا الان سیکو ایتن با ما رسمونی خیلی خود چه گینه و چینه بکنی عشان رسمی کنی امام همین یه زنی به بدون رسمون فکر گوشیونه نبرادش شروع کنار کار تو کار میخوام اونو تدیو شروع کنار کار آسه
زنم نونم سشه معلینه سیف این رسمونه بو این سیف کی؟ کلبه خرابی ده سیف هم بخور بکن. شروع کنی و کار خب بکن جرم شو داشته دیگه چی بیزن اما فرق قصره چه دبره همیشه زنگ بود من کتان بوری زنم سرم بزنم مثلا نه از آن گیری خانست این کنه کو شروع کنه کارش تو مکی زنم چطور خیلی بزنی چطور خیلی بزنی چطور خیلی بزنی نه ای گفت شوخی کنم ستیگو نکو نه شوخی کنم بکن شوخی شد بزنی نکو ای شوخی ایزانی من فرق قصره دزم نبود نکو شروع تو نکنی بابا صدا برای مو نکو یه چیز نام مرس سره جد زم نبود بو شدید برای نکاره نکو یه بو وجد برای نکاره که مرس سره نسی تو نابود کنی برای نکاره برو با دست واجد پایین اینا واجد بشه جبنم یا اوی اصلا خود وقتی تا چیز بنام فرق سره زم نبود برای نکاره آخه کار کنم چه نبود کار خیلی ارزان بود آقا اصلا بالات نسی خود تو پسی خیلی چلندی بسرمو من گودی برای من کار تو بسا چلندی بسرم حق دیگه 10 تا وای دو مرسد نه یه چی دو مرسد خب برو بال خوبه تا بیله بشکنی داره تا کار کنی بزن نیدم بی جا برای نکاره یه چی دادم نه خب بیله رفونش خب رفونش خب بیا برای دست و پرم خب برای بشید زن چقدر تو ای خط محلی اون سته کن چه میزنه میگه خود سته بودم آز دوام بیلیت میزنه اصلا دودم دیگه مرده آقا مرد بیلیت سننه دور آسه کی چزیو آسه کن ما خب تو با اونو بتونی بره یه دومون هستی تو با اونو بالا بتونی بره باید دومونی چی بسیسته خب تیلتاته بالا بسی بره یا دومون پک مت تایرو من اتسامتلی اون مت کبیا حالا نمته مت کنم یک دو سه سه پنج یه پنج یه پس هم 5 متر منه الان خانه تبین 5 متری تو مت کن جون خوب چه خدا بیس ما پاس خرد منو قرآن کیتی من نه لازم مسئول حالا یه چومه جنم جا دادن زم نبو بگید سن بروان بگو مگه برو تو برو بال نه خیلی من بدوش آوردی خیلی من خرد بود نه رو کار دوی نه تری کار انجامی نه ایتی فقط بیا تا ای بابا تصویر مثلا خواهی ساعت بوچه بابا روزی میدونم چه دیسان دردی سلام کوکو زیتو هیچ معنی بخواه کار کنم خیلی کارش تو خرجام اساس خود کار شده نه که میاد تو صورتی ها سیکن نه بیده چیزی زنم پایانش خواهدی برا بشین از یه هادی قدم دردی سیبی زیرن انا خونه یه چی جو مامی که جلدن نیست آیای بلو بیا پایسای نیزن کن حالا دست نینو دو خدا اولیدی شنو یا تا 5 دقیقه اسمش چی دنده یاد زمین بوس خودش خود سینی خند زمین اصلا شما نید آقا سیف سیکم نده چی ندی آقا زیخ خدا در تکیل زاینه شدی خطا درد اومدید سب کومه یا شمال دارم 20 شمال و بعد شما رو شدید ایران ای یه باید ایره برا اتر یا باید ایره برا وزی خب ما تخ اصلا نیفهمی چی میگم همین یه رسمون نی با رسمون تا من کون دابا بیا رسمو چی نیخوا
رسمون وقتی خواهم بلوچه منه رسمون من سی پینه خب پینه با رسمون ما خیلی شقی تو بیم بخواب وقتی رسمون بود این رسمون با ملگوش مثلا سه اندازه بسیج صاف بود الان اصلا که آمه ایتره میتونم اصلا رسمون هم بنار اصلا امامی به اونه رسمون نی خود نبا سکری باید ایره بره یا باید سر زیر بره نه در دیگه چیزی سی پیچیندن اتکو پیچیندن هم بس کار چرده بیان نبگو پیره نار بره وقتی سیل کار چردنه چه بسته بره اول ایگه کار چیدنی بیو خیلی قشنگ چینه نمیشه ها تو مجلسی بیاد های اسی با تشمیل بیو کمک خود سیکم نفسه چردی خود سیکم آبو تا سیمه تو یه چی خود یاد بکنی خواهی سیمه خود چینه چند بهتره یک دو سه چهار یه 5 متر یه 4 متر 6 متر نه 4 تمام صبح برم شهر وسیله بیار ای باسه وسیله برم یه چی نبینم یه سال رفیق دارم برم میگم یه حکمه چونی کنه حالا من بزن رفیقت هم نه رفیقت من صاحب کارت هم رفیق خو میرم شهر رهونش تی خیلی بگروسی دید فلان جا باندی بری ها تمام اکوا با بیاین راست کنم سیشا در راسته هم میتونه نه خواد در راست نسی جمع کن از زیر بره فن به هر جایی که بری بره سلام نبوده مثلا اگه مونده چی کی نه ارزده تو درست کی نه ارزده جای کار کی نه ارزده هیچ کاری نمیده چه دردی خیلی مثلا واداش باخ مو سر او پیاسا هیچ پیل برز حساب اصلا همه سعی کار بکن بیا خنا خری بیا پیش الیچی تو سی تو بیا وقتی شغل کار شده سنتی بستارم ای کار چنی برای اصلا تمام رفیق آزای دو چه رفیق دارم من پیل نار یا خورده برم بلوچ بیارم کو الان من مطمئن چه هر رفیقتی نبینه تو مثلا می صاحب کارت الو سلام آی نوروزی خسته نبو خوبی خشی چه خبر چی کنی قربونت سلام نبی آی نوروزی خواستم یه ریوت بزنم یک کلبه و ناشم یا شرکتی منش کاری کردم میز خرابی پیل حسابم الان زیزا با فعلا اوزامو خراب تا یه در رویده قرار یه در رویده پیل بریزم به حساب ایسم هم گفت تا بارون النومنه یک کلبه درست کنم سیال سه گفت آجه پیل دوری خورده صبح پیل بده مو تا مو یه در رویده دوباره پیل بریزم حسابه دست در نکنه الان کار کردی زنم بده قربونت عزیزی نرکدم سلام برسون قربونت خدا امسی رفیق اما خب مطمئنم اصلا تو سعی روی کار چردنت بکن ایگو یه بنای ساختمونیم یه دست رو صبرم کو تا بزران سید پیل بزنم سید تا بگم چه بابا خلاص رفیقتم مصاف کارت ولی حق داره نکنه حق شد ستاره وقتی اصلا سر رو کار کردن تو بکنه چیا پیشه به دست خدیجه ما یه خوره هیچ چمه دارم و همه اینه چی بون تولا نیدی نظر کار کنی وقتی خطا خود خره جری سره جری پانه جری دسته جری هیچ که کارت نید چلا کارش ایله چی بره بطه پیل محبرت بره نه نیا واسه میره زندگی quoi بعد پول خبرم آقا سید نونو میزن سشی بشیگون با رسمونی خواب خدا یه فوی ناره ملا یو خیلی چتکلی با رسمون بانم تا برم شهر وسیله بخرم بیارم معلینه الاخر برم شیطان یه چیه بینو یه دوستی رفیقی بیارم زنیگه نه درست خدیجه خیلی سختی چشی بدبختی چشی قبول دارم در چشی گناه
دونم ناراحته ولی میره درستی کنم قبل از اینکه بارون البیان از اینه درستی کنم خدیجه لچی ناراحت الان مینه چینو سکو چتکلی وقتی رسمون نبو نیترو بینه اینکه خرابی بوی خواهی کلبه بروری خدیجه هم معلی نوتش کو خدیجه زهره کو میری کار کن زهره کو دا بیا آتم بابا دستم برای نور مایده چی؟ ما بیا اتم نزد بعد دوره زهره کو دا ما بیا این خام رو سه نه با بعضی دقیقه زای سرفنه خیلی کلبه خطه خیلی چیگی کلبه لازم است نه اوی مش ما دیدی نه اوی داره نه زای داری نه چی خیلی داریش بیا باش بدا بیا خدیجه بسته بازی مده بعد ماما ازش بیا بقدم سیکو مقالتی دون چی کلمه درستی کناسی کجا درستی کنی مصابره مشهد خب هر زابو یه سپیچا باشه خدای ما تازه زنی زای رفیق لید 10 تا در رفیق دارم ما همش همیتونی وقتی یه رفیق خوب بود دیگه بی تا وقت همونجا اون تک حالا گوشم نه بگو همینه من چه درستی کنم ما برابر هم ایگو زنده ست کو زنده یکوی بابا تو باید آیتی دستش ما دستش ما بچیکن بیا ما بچی زدوشی دوشکو علی دوی یه دقیقه برافا میرم مو هر جوری چه بو کلبه درستی کنم سید بعضی کلبه هر سی روز منم اینه نه تا صبح میرم هم اساسی ها تا دوگان هر سی روزی الان سیکو بابره ماشی بتوری تا چرای بیاری لعله چینی یهو به ماشی بیاری ما همینه تیگون تا هر روز صبح آقا آشا میگرده صبح میاد مساله همون رو بیاری خالی کنیم ده خیالمون راحت تند تقریبا شربا اصلا کنن درو کار داره مساله خیلی چینیا خالیه بود همینه گو مساله با پیل داشته بود وقتی تو ارده پیل نداری صبح میرم برو برو باز مگو خب یه دستی گم ما بتل زداشتی برو باز بعد مانی بیو بعدی نه یه دستی بگو بعدی گام نگو بعدی باز خب میرم آقا دیر کلبه کن اصلا میرم اصلا نیازم میره میخوام اصلا تبره باز نمی کلبه کوی خاص اصلا نیازم نی کلبه نیاز 1000 به 100 تاشش من چی من اصلا میخوام داری باز بعدی بیا برم کلبه تا میزنی میرن را تا شهر تا من اسوم تو برای الان برام کارخونه کار کن حتی بیا کارخونه دار چه مثلا دنیا رو هم کارخونه کار کنه بازم پیا بستده سی خیلی مواد دار می کارخونهش خراب بود بیا بستده کارخونه چه خراب بود کارخونهش خراب هیچ باید تو بی آقا سعید که چه الهی کاری کنه فقط دیتش رو نوشتی بستده از باید کارخونه خب حالا بیا برم خب میزنی میره آقا میره من مواسم نخیر میزنی میرم بیا میخواستم تو میرم امی آشوب میرم روستای ماشی جرو میرم تا من همه کارخونه میرم پیل ماشی سونی میام قاعده یا پایده یا برم کامل بکسم ما برای پیل کنه بسوسی خود با زندگی یا تاسیب میری نیاسم نیاسم
بعدين ما تدري بيو بيو بعدين لا ده هاي هدر مش بيو بعدين ما بيو بعدين كون يا تاسي بيو يا ده فتيكم ورد بلا بيو ما سازلون اوكي بتيجي ده ايش بيو يا بلون من بلون بعدين آرتان این مادرت خبر کنه ما بيقول سکو میره من الان مشهر هستم اصلا آمین بازم همون سکار همون بنده نبودم چرا ایران تاته همون پیا هر جور پیل مشیسون میاد دنی خان پیسی بیار با، بیش الان زمستون اومد بارون خوابیات تا ارزه یه دانه رو همین بشی و عیال زندگی کن تا همون برام بیا ایران من روستا ماشی جرام ایران دست مرة خافي جابري من تو زين بردو خبرم برم میخوام مرة میخوام ميرا تا تيجا فيلم سونم ها گوتای گم کن گم بگو از این گوت گم کن ايران گوت گم کن میخوام جاز ويقول ايران ميرام تيجا لباسه من خمورين هلا لباسه هلا اصلا مو كار نورد خبرم راست خواستم ما برم کار برم میخوام اصلا میزنی ایران و ایران روسا ماشیش رو میرم شهر اوسم بلوچ نیارم چی دبیایی رو فقط رد بگو ایری ندید این مسئول نیست یا بلوچ یا کاری میخوام کارتی کنی کارتی تا اون رو تاسی کاری میخوام دکار میخوام از این برای کار کنم نمیشه واسه کلفتی که حرام دانه به اون یا نه به برای اساس زندگی خراب چرا امور دایم امور جان مزد سید در کار داشتین زنی تا اون برای سی شهر منم چسی نبینم برای ایران هم کارخونه ادم واسه زندگی میرم ایران نه خوب بیا برای نیا ایران برای شهر ایران تا تی پیا پیل میسونی بابا برو برو کو برو فقط ایران نه از بابا کار نوری خداحافظ بابا من دیگه ما بغلق لو بغلق يخو عزيز الربو يا سيدي جينا زادك بابا صوبیان خدا بابا سید موازدی بسیار دی تام صوبیان لا بودي ایران مشهد لا ما جيت اكل شيء كونكريت جينا زادك سختی بدبختی فقیری بچشی صدای گوست نتونه بطابه Yo, gue tanya itu sudah.
بابا چشم نیست از بگیر نه بابا شده بابا شده علیزه ما جیبون شده مامان بابا نه زاویه آن نویس کنم میشه آدم شما میشه تا آدم چیزی بخیر چته سیبی خیر اوکی بیا بکنم چی نزدم بیا آفر بش باش نزدم ما اون تو را بخیر ناراحت نبود شادی من خواهم مثلا یه خود عصبانی میدن در دیکنه حالم شو بره عصبانی بون سر خالی شید تا برا من یه خواهی زای پیلجیوش نیاته چی بسون بعد قد از زمستون اومده زای درست کنم درود بارون سردی خواهی زای او جرم بوی او سردی هیچ امکانات هیچی نروی نه اونو پته منو چی کنم بیاید نوستی بخیر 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 بچه پیسی رو بچه ماما اینو بخیر تا مو بیا اون درو خیلی آمنا تیجه روزه بمنه برو آدم برو تیده گیت آرتانه بیا آرتان بیا دادم بیا ماسی بابا ناراحتی چرا خواستی باش برای مامانی نخواستی بکنی مامان بیا دست بکنی هم گناه داره دستش خالی ولی من دست سختی تو زندگی فشارم میاره یه رحمتی هی بینم از یه سال خورده بودیم چه می سختی پنجی بعد وقتی نچشید دستامون خورده بود یا مرا من نرد تو من تو سعی